سلام، من مهندس لیلا فریدنیا هستم. این ویدئو پلی است میان گذشته‌ای با شکوه و آینده‌ای خلاق. روایتی از سنگاب‌های کهن که قرن‌ها نگاه دارنده تقدس آب بودند تا رسیدن به زبان امروز. در ویدئوی نخست از سنگاب کهن تخت جمشید و پادیاب‌های آیین زرتشت سخن گفتیم و باید دوباره به این موضوع مهم اشاره کنم که به دلیل احترام به پاکی آب و لزوم آلوده نکردن اون در دین زرتشت، آب پاک رو از چاه یا قنات به درون ظرفی میریختن که به آن مکان و ظرف و این عمل پادیاب گفته میشد. پس در فرهنگ کهن ایران آب نه فقط مایه زندگی که جلوه‌ای از پاکی و تقدس بود. اما این روایت بعد از ورود اسلام به ایران به اوج زیبایی و معنا میرسه. در مسجد جامع عباسی یا مسجد امام اصفهان متعلق به دوره صفویه یعنی قرن 11 هجری 7 سنگاب از جنس یشم، مرمر و آهک از ابتدای ورود به این شاهکار معماری ایران تا زیر گنبدخانه‌ها، ایوان‌ها، شبستان‌ها، وضوخانه‌ها و غیره جانمایی شدند که قدم به قدم یادآور تطهیر، پاکی و مهربانی به مهمانان این خانه می باشند. این تصویر سنگابی از جنس یشم را نشان می دهد که در ایوان ورودی مسجد امام اصفهان قرار دارد و متعلق به دوران شاه عباس اول صفوی است و بر پایه 8 ضلعی مستقر شده و حکاکی زیبایی از نقوش اسلیمی و گل و بته شاه عباسی دارد. قدیمی ها همیشه اعتقاد داشتند که یشم به خصوص وقتی آب درون اون نگه داشته میشه خاصیت درمانی داره. امروز علم داره نشون میده که این باور بی دلیل نبوده. یک گروه پژوهشی در کره جنوبی بررسی کردند که اگر سلول‌های بنیادی انسان در معرض یک ماده خطرناک مثل بنزوئپایرین، همون چیزی که در دود سیگار و آلودگی حواس قرار بگیرن، سلول‌ها خیلی سریع میمیرن و توانایی بازسازی خودشون رو از دست میدن. اما وقتی عصاره یشم سیاه به محیط اضافه شد، سلول‌ها دوباره جون گرفتن، مرگ سلولی کمتر شد و حتی شروع کردن به استخوان‌سازی. به زبان ساده، یشم مثل یک سپر جلوی سموم رو میگیره و به بدن کمک میکنه خودش رو ترمیم کنه. این کشف علمی همون چیزی رو تایید میکنه که در فرهنگ ایرانی و سنتی همیشه وجود داشته، اینکه آب نگهداری شده در سنگاب‌های یشمی خواص خاصی برای سلامت داره. در توضیح BAP باید بگم که این ماده همون بنزوئپایرین هست که یکی از هیدروکربن‌های آروماتیک چند حلقه‌ای PAHS به حساب میاد. در نتیجه احتراق ناقص مواد آلی به وجود آمده، مثلا در دود سیگار، دود ناشی از سوخت خودروها یا حتی در گوشت‌های کبابی. خاصیت سرطانزایی داره، باعث آسیب DNA، مرگ سلولی و التهاب میشه. در این قسمت میخوام در مورد خواص سنگ یشم صحبت کنم و نتیجه مطالعات یکی از مقالات علمی معتبر دنیا رو در این رابطه بیان کنم. به طوری که مطالعات نشون داده یشم سیاه میتونه
اثرات مخرب آلودگی‌های محیطی مثل BAP رو خنثی بکنه، حتی باعث بازسازی و تقویت استخوان‌سازی بشه. این یعنی پتانسیل بالایی برای کاربرد در پزشکی بازساختی، ترمیم بافت و حتی محصولات مراقبتی پوست داره. سالها پس از آن که سنگاب‌ها تهی از آب و خاموش تنها به تماشای گذر زمان ایستادند، هوشنگ سیحون، مرد بناهای ماندگار ایران، با نگاهی ژرف به تاریخ و فرهنگ ایران زمین از آنها الهام گرفت. او در طراحی آبنمای جلوی آرامگاه بوعلی، سنگی برآمده از کوه الوند، کوهی پرآوازه و نمادین در همدان را بر 4 ستون استوانه‌ای در میانه حوضی 8 ضلعی نشاند. تلاشی بود برای آفریدن تسلسلی میان سنت کهن و مدرنیته. این بار سنگاب او دیگر خاموش نبود. نوای آب چون سرود زندگی و طهارت در گوش رهگذران خسته نجوا می‌کرد و آنان را فرا می‌خواند تا به دیدن بنایی بیایند که استاد معمار همه ارزش‌های معماری ایران زمین را در یک نگاه خلاصه کرده بود. نگاهی به وسعت تاریخ، از نیارش ساختمان‌های سنگی ایران باستان تا سازه‌های بتونی مدرنیته، از تقدس آب در سنگاب‌های کهن تا جوشش زندگی در حوضی که به قلب تاریخ جان تازه می‌بخشید.